آیا جمهوری اسلامی موفق خواهد شد گفتمان ملی‌گرایی که در حال حاضر گفتمان غالب جاری در جامعه هست را به نفع خود مصادره کند و مجدد گفتمان اصلاح طلبی را عمومی کند؟ در حوزه رسانه و تولید آثار هنری ملی‌گرایان چه ضعف‌هایی دارند؟ اصلاح طلبان و چپ‌ها در 45 سال گذشته تولید فکر در راستای ایدئولوژی‌های خود داشتند. ملی‌گرایان و ایران دوستان چه کرده‌اند؟ آیا گفتمان ملی‌گرایی در برابر تفکرات چپ و اصلاح طلبی گفتمانی تازه و جوان است؟ این پرسش‌ها را با تعدادی از فعالین سیاسی در میان گذاشتم. بدانید و آگاه باشید که مخاطب مجله تصویری سینما رکس در برنامه وضعیت قرمز هستید. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. میلاد، آیا گفتمان ملی‌گرایی ایران دوستی در برابر گفتمان چپ و اصلاح طلبی گفتمانی تازه و جوان است یا خیر؟ ببین، گفتمان که خودش جوان نیستش، گفتمان کهنیه، ولی اینکه در سیاست وارد پنجره گفتمانی شده باشه بله به تازگی رشد چشمگیری داشته به این شیوهی که میشناسیم. چون میدونی در کشورها وقتی به تنگنا و تنش و گرفتاری و هر مشکلی که برمیخورن که خیلی بزرگه، دو تا چیز معمولا کشورها رو کمک میکنه، باعث همبستگیشون میشه. یکی ملی‌گرایی، میهندوستی، به هر حالا منطقه زبانی بخوایم بگیم، و دومی مذهبه. و توی بحران‌ها، توی مخصوصا رژیم چنج‌ها، توی وقتی دگرگونی‌های گسترده سیاسی هم میخواد انجام بشه، اگر که مردم اون جامعه سرخوردگی نسبت به ایدئولوژی‌های گوناگون، اتفاقات نو یا حرفای مدرنی که از این ور اون ور مثل کمونیسم، سوسیالیسم یا همه این چیزا اومده باشه، اون موقع همیشه یه در بازگشتی به ملی‌گرایی و مذهب هستش. البته چون تو ایران حکومت خودش مذهبیه، اتفاقا جو ضد مذهبیه، و چون آرایه‌های ارزشی اخلاقی که معمولا مذهب نمایندگی میکنه ما چون توی فرهنگ ایرانی خودمون داریم، بنابراین وقتی که از مذهب بیرون میایم وارد اون میشیم و اخلاقیات رو ما همچنان باز از ملی‌گرایی میگیریم. ولی اگر بخوایم توی فضای سیاسی نگاه بکنیم که یه گفتمانی رشد بکنه، نیاز به نظریه داره، دکترین داره، تئوری میخواد طبیعتاً، ولی دو تا چیز دیگه میخواد که ما تو اون ضعیفیم. یعنی ما نظریه داشتیم ولی متانراتیومون ضعیفه، کمبود داریم، و میکرونراتیومون یعنی خرد روایتمون و فراروایتمون، این دوتایی که ما درش کمبود داریم به خاطر اینکه ما نتونستیم از نظریه برسونیم تبدیل بکنیم به یک روایت، یعنی داستانهامون و رنگ اون نظریه ملی رو بهش بدیم و بعد در درون اون تعریف بکنیم، چه داستانهای فراگیر، رویدادهای بزرگ ملی که برامون پیش اومده، چه رویدادهای شخصی کوچیک و یا محلی که بوده. و کاستی ما در این دو بخشه که خب کمتر کسی داشتیم. ما تازه شروع کردیم روایتگری رو، قبلا اصلا بلد نبودیم و اونایی که بودن خیلی کم بودن. خب نگاه کن میلاد، به چند نکته اشاره کردی. یکی خرد روایت گفتی، درسته؟ بله. خرد روایت و فرا روایت رو که مثال میزنه. خب خرد روایت و فرا روایت زمانی اتفاق میفته که یعنی زمانی ماندگار میشه و به روایت یا همون قصه‌ای که تو گفتی تبدیل خواهد شد که وارد فضای هنر بشه. در طول تاریخ هر وقت هر اتفاق سیاسی اجتماعی ماندگار شده، ماندگاریش به این دلیل بوده که وارد فضای هنر، حالا اون هنر ادبیات بوده، نمیدونم موسیقی بوده، نمایش بوده، یا هنرهای امروز که هنرهای مدرن هستن مثل سینما و دیگران و این چیزها بوده. این چه گفتمان کهنی است که نتونسته، حالا تو این 2 ساله رو کاری ندارم، از بعد از به قطع رسیدن مهسا امینی به این طرف حرفت کاملا موافقم باش، این چه گفتمانی است که در این 40 و چند سال، چه گفتمان کهنی است که قدمت تاریخی داره و در این 45 سال هم نماینده‌ای همانند شاهزاده رضا پهلوی داشته، اما نتونستن آقا تولید آثار هنری بکنن، تولید فکر بکنن. آثار هنری که دارم میگم، نه اینکه بله هنرمند ملی‌گرا داشتیم ما،
نمیدونم موزیسین ملیگرا داشتیم، اما هنرمندان و موزیسین هایی که تولید فکر بکنن، فکر رو غالب بکنن، بتونن در جشنواره ها و یا در فستیوال های جهانی شرکت کنن، این تفکرات رو بتونن عرضه کنن. تو الان نگاه کن، مثلا چپ ها رو که نگاه کنی یا اصلاح طلب ها رو که نگاه بکنی، در گفتمان اندیشه و ادبیات در جهان امروز تولید فکر کردند و ما خیلی ضعف داریم. این چه گفتمان کهنی است که نتونسته اینجوری خدمت بکنه و تولید فکر بکنه؟ خب به خاطر اینکه راهش به سیاست بسته بوده و ما انبوه هنرمندانی داریم که در ایران هستن و اون صخر بزرگی که همه چیز اون تو ریخته است توی ایرانه، ولی به دلیل بسته بودن در این اتفاق نیفتاد. یه نکته‌ای که هستش، هنر جاییه که روایت رو نهادینه میکنه. یعنی اگر یک روایتی آنچنان پخش بشه، گسترده بشه، فراگیر بشه، جا بیفته و به صورت پیشفرض در بیاد، به عنوان یک امر پذیرفته شده در بیاد، اون موقع استش که در جاهای هنری هم که محل نهادینه شدن قصه ها هستش میتونه جا پیدا بکنه. ما داستانهای ملی زیاد داشتیم، کار زیاد شده روی فرهنگ ایرانی و فرهنگ ایرانی اصلا در تمام این سالها همینجوری مونده و همینجوری من و شما الان داریم راجبش حرف میزنیم. ولی نکتهش اینه که ما این فرهنگ ایرانی رو نماینده سیاسی براش نساخته بودیم. یعنی فکر نکرده بودیم که خب این یک نهاد پادشاهی وجود داره و ما نیاز به یک دگرگونی گسترده اجتماعی هستیم، بلکه روایت سیاسی ما عمدتا رفته بوده به سمت این قربانی بازی. یعنی اینکه ما چه قربانی هایی هستیم، ما چقدر داره بهمون فشار میاد، چقدر همه به ما دروغ میگن، سیاستمدارا سر ما کلاه میذارن، همشون یه مشت دزدن و ما بالاخره میخروشیم، شما رو نابود میکنیم و یه همچین چیزایی بوده. اعتراض بوده و اینکه ما قربانیانی هستیم که بالاخره مثل اسپارتاکوس دوباره بلند میشیم و حقمون رو از شما میگیریم. ولی این نگاه به مرور باید و داره جاشو میده به یک الگوی نهادینه. یعنی همونجوری که در سیاست میخواد بره نهاد خودش رو پیدا بکنه، یک نهاد نمایندگی پیدا بکنه. یهو نمیخواد خودش وایسه بگه آقا من به تنهایی در برابر مانند حسین شهید در برابر تمام دنیای شما می ایستم و مثل این اسلامیستا، ولی یک نهاد نمایندگی پیدا میکنه، روش سیاست ملی رو میآموزه که شما اگر این ملیگرایی و ایران دوستی و وطن پرستی رو بخوای در سیاست بازتاب بدی، اون موقع باید سراغ چی بری. و این دوره ترانسفورمیشنیه که ما داریم واردش میشیم. ما به مرور این سو نگارگرانی رو داریم، نقاشهایی رو داریم، هنرمندانی رو، آوازخوان‌ها، آهنگسازها و به هر حال کسانی هستن که کم کم دارن به پیشروانی هستن که دارن میپیوندن تا فضا رو نرمال بکنن، عادی بشه که شما کار هنری ملی با رویکرد سیاسی انجام بدی. وگرنه خب به دلیل کاستی ها و فشارها و همه این چیزایی که بوده و بعد احساس نیازی که نمی شده تو این سالها به شدت ما کم شدیم. وگرنه تو دوره‌های مختلف تاریخی ما نگاه بکنیم یه نوسان سینوسی داریم که این بالا رفته و پایین اومده و اینجوری. نوید، میگم نوید، میلاد با این نکتت کاملا موافقم. چرا گفتم نوید؟ با این نکتت کاملا موافقم که نماینده جان میگن داره حرفتو میزنه تو خرافات. حالا نمیدونم، من خرافاتی نیستم، خبر ندارم. در این که نماینده سیاسی نداشتیم، یک نماینده سیاسی وجود نداشته و الان اون بود سیاسی رو داره پیدا میکنه، کاملا باید موافقم و کلا این سوال رو مطرح کردم. این موضوع رو کلا در یه چند گفتگو با افراد مختلف دارم مطرح میکنم که با زبون بی زبونی بگم آقا خیلی بیشتر از گذشته باید تلاش بکنیم، باید بدویم. چرا؟ به این خاطر که اونها حداقل چپ ها حداقل در 45 سال گذشته و اصلاح طلب ها حداقل در 35 سال گذشته تا میتونستن تولید فکر کردن، کتاب تولید کردن، آثار هنری تولید کردن و ما سانسورچی هم که نیستیم. بعد از جمهوری اسلامی هم قرار نیست که مانند اون افتضاح 57 بیایم کتاب سوزی داشته باشیم یا نمیدونم بگیم آقا هنرمندانی که بازیگرانی که در نمیدونم فلان حکومت داشتن کار میکردن دیگه حق بازیگری ندارن، نمیدونم باید برن خونه نشین بشن. اون اتفاقات قرار نیست در جامعه ما رقم بخوره. حالا هر کس هم میخواد از حرف من ناراحت بشه، دلخور بشه، اصلا اهمیتی نداره دلخور بشه. سانسور باید از جامعه ایران رخت ببندد و برود.
همونطور که ما باید با خودسانسوری مبارزه بکنیم. در نتیجه اون آثار هنری رو نمیتونیم بیرون بریزیم، اونها بخشی از تاریخ ایران هستند. ما چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد، در یک برهه زمانی یک حکومت نکبت، کثافت و دیکتاتوری در ایران حکم فرما بوده که این آثار زیر عبای اون تولید شدند. در نتیجه میمونن برای آیندگان که آیندگان بتونن بفهمن در یک جامعه مذهبی، در یک جامعه‌ای که حکومت مذهبی در رأس امور هست، چه جفاها و جنایت‌هایی داره میشه. به عنوان مثال حذف اندام زن در هنر نقاشی، در عکاسی، نمیدونم حذف لحظات عاشقانه دراماتیک حالا یا اروتیک در سینما و خیلی چیزهای دیگه. به هر حال اون هنر رو، اون آثار هنری چه ما مخاطبشون باشیم چه نباشیم وجود دارن و هستن و باید باشن. چون که ما با سانسور و حذف مخالفیم، اما خودمون میخوایم چه چیزی رو جایگزین بکنیم و چقدر باید تلاش بکنیم که بتونیم با کیفیت بهتر جایگزین بکنیم که کالای فرهنگی با کیفیت تری رو عرضه بکنیم. آقا چقدر صحبت کردم، در دلم زیاد بود. سلیمو جان یه نکته‌ای من میخوام اضافه بکنم که چرا اصولاً چپ‌ها دستشون تو هنر بازتره. یه ریشه بیولوژیکی داره. ما تو عصب شناسی، توی نوروساینس مثلا میایم نگاه میکنیم، میگیم که اصلا اون چیزی که شما در موردش فکر میکنی در واقع شما اینو از بیرون گرفتی و دوباره داری کپی میکنی، باز تولیدش میکنی، دوباره داری تکرارش میکنی. مثل پرورش فرهنگی میمونه که شما انبوهی از آرایه ها رو از بیرون میگیری و اونا رو دوباره به بیرون پس میدی و فکر میکنی که من شما فکر میکنیم که این کار خودمون کردیم یا به عقل خودمون کردیم، در حالی که ما در پرورشی که پیدا کردیم این اتفاق افتاده. حالا این فضایی هم که به وجود میاد با ما این کارو میکنه که ما فکر میکنیم که خودمون به یک نتایجی داریم میرسیم، ولی اگر ما تو اون فضا و زمان و تو اون تربیت و تو اون زندگی و تو اون جامعه و اون شنیدن اون حرفا و اخبار و اینا نبودیم، اصلا این چیزا به ذهنمون نمیرسید و این نگاه رو یا این حتی عقلانیتی که ادعا میکنیم داریم رو نداشتیم. به این شیوه یه جور دیگه ای داشتیم که گرفتیم. به هر حال ما حواسی داریم که چشم و گوش و خرد داریم که میتونیم بفهمیم بیرون رو. و یه نکته‌ای در دو نوع تفکر هستش. ما دو نوع اندیشیدن داریم، میگیم یکی میگیم دایورجنس، یکی میگیم کانورجنس تینکینگ و دایورجنس تینکینگ، یا اندیشیدن همگرا و اندیشیدن واگرا. که اندیشیدن واگرا بیشتر نوآورانه از، خلاقانه از، هنریه و میتونه که به همه چیز چنگ بزنه، سریع خط عوض بکنه و توی یک مسیر سیستماتیک ماشینی نمونه. و از طرف یک مدل اندیشیدن داریم بهش میگن اندیشیدن همگرا، که یک اندیشیدن خطی دقیق، سامانمند، قانونی، ریزگیر و موشکافه، که معمولاً تکنوکرات ها، مدیران شرکت ها، اونایی که خیلی حساسند، اونایی که توی کارهای ساینس هستند و این تیپا بیشتر نگاه خلاقانه ندارند و بلکه نگاه اکتشافی دارن و میخوان یه چیزی رو توش دلوردش در بیارن تا تهش متوجه بشن. خیلی فلسفی تر نگاه میکنن و ساختارهای سیستماتیک رو بهتر میتونن متوجه بشن و حتی مدیریت بکنن، مثلا یک برج پرواز رو. ولی از طرفی کسایی داریم که اینها واگرا فکر میکنن، یعنی میتونن بگن خب اینم باشه، چه اشکالی داره. و بنابراین شما وقتی که اینو وارد دنیای سیاست میکنی، همگرا اندیش ها اونها بیشتر به سمت راست گرایش دارن و واگرا اندیش ها که هر دوتاشون هم در زمینه‌های خوبی عالی هستن و خوب هستن و تولید محتوا دارن و کار میکنن و برای جامعه ما خوبن، اینا به سمت چپ معمولا گرایش دارن. بنابراین شما اونقدری که تکنوکرات در سمت راست داری در سمت چپ نداری و اونقدری که هنرمند در سمت چپ داری در سمت راست نداری. و نه اینکه این یه امر مطلقی هست، به خاطر اینکه آدم‌ها که دقیقاً همگرا واگراییشون اینجوری نیست که من اگر گفتم همگرا هم 100% همگرا هم، نه، یه درصدی واگرایی دارم، بالاخره یه ذوق هنری دارم، میتونم شاید یا آهنگسازی هم باشم یا اینا. ولی مثلا همگراها حتی اگه شعر میگن، شعرهایی میگن که خیلی دقیقه، اون فضای تصویری رویایی رو نمیتونه درست بکنه که مثل اینکه تو خواب شما
شما داری قوطه میخوری، ولی واگراها اتفاقا میتونن که سروده هایی داشته باشن که خیلی وهم‌آلوده، پر از ایما و اشاره و کنایه و اینا، ناگهان شما رو از یه جایی میبره یه جای دیگه و شعری تره. ولی مقاله نویسی دقیق موشکافانه‌ای که خیلی هم وقت میذارن تا مثلا 2 صفحه بنویسن، در راستگراها جدی تره، توی همگراها، اونایی که کانورجنس تینکینگ دارن. و این نکته رو خواستم بگم که این یه زمینه بیولوژیک سیاسی هم داره. یه مقدار خیلی زیادی با گفتت مخالفم، چون مثلا در مورد اون قسمتی که وارد بخش ادبیات میشی، به این خاطر که تصور میکنم نگاهت در ادبیات، حالا یه پیش زمینه هم داریم که چند باری با هم دیگه آف رکورد در حوزه ادبیات و شعر و اینا صحبت کردیم، نگاه کلاسیکی به ادبیات، وگرنه و حالا جدا از همه این چیزها، اینکه نگاه کلاسیکی اتهام نیست. شاید تا 10 سال پیش یا 5 سال پیش که گفتمان ملیگرایی گفتمان غالبی نبوده که به یکی میگفتی نگاه در ادبیات نگاه کلاسیکی، داشتی یه جورایی بهش برچسب میزنی یا جاجش میکردی یا نمیدونم داشتی محکومش میکردی. اما امروز که ما به هویت خودمون میخوایم بازگردیم و اون ادبیات کلاسیک و اون نگاه کلاسیک شناسنامه ماست و ما نیاز به شناسنامه‌مون داریم که بتونیم خودمون رو در جهان معرفی بکنیم، دیگه اون بار معنایی منفی رو نداره، بار معنایی مثبت داره. ولی خب حالا به این خاطر که نگاه کلاسیکه یه مقداری باش اختلاف نظر دارم و ایران همیشه استثناء بوده به باور من و الان مثلا در حوزه هنر با این اتفاقاتی که داره میفته، اتفاقات سیاسی و اجتماعی که داره میفته، باز مطمئن هستم که اتفاقات یعنی رخدادهای شگفت انگیزی در این اتفاق رقم خواهد خورد. به عنوان مثال خب بچهای خیلی افراد خیلی زیادی بودن که تفکرات چپ داشتن تا همین چند سال پیش. یکیش خود من تک تک کتاب هایی که نگارش کردم منتشر کردم، مقدمه کتاب ها رسم، یعنی اون نحوه نگارش اون کتاب ها، روی کردم به مسائلی که در اون کتاب ها داشتم، همون با تفکرات چپ بوده دیگه. الان خب من اومدم تفکرات راست پیدا کردم. حالا خیلی اون فرقه جنون میگن راست افراطی دیگه، حالا ما افراطی غیر افراطی خبر ندارم، ولی و با اون و به این خاطر که آگاه هم نسبت به نحوه تولید در ظرف چپ و الان اون ظرف رو عوض کردم، مظروف بنا به ظرفی که تغییر میکنه. فکر میکنم یه سری اتفاقات خوبی در هنر، فرهنگ و هنر ایران در سالهای آینده در حوزه ملی و ملیگرایی خواهد افتاد که دست پیش رو بگیره، اما به شرط اینکه بجنبیم و تنبلی نکنیم، پشت و گوش نندازیم. و جان بگو. میگم که خب ببین، هنرمند که فیلسوف نیستش که، یا نظریه پرداز نیستش که. حرف من که گفتم ما تو متا نراتیو و میکرو نراتیو کم داریم اینه که شما وقتی که یه نظریه تولید میکنید باید بتونید رویدادها رو با اون توضیح بدید. ما آدمایی داریم که نظریه‌های خوبی رو گذاشتن وسط، چه بعد انقلاب بودن، قبل انقلاب بودن، قبل این فتنه 57، ولی داستان اینه که این حرفایی که زدن طبق یک سنت قدیمی ایرانی که وقتی این حکومت‌های خودکامه بر سر کار میان دیگه کسی حرف نمیزنه و همه سعی میکنن تو کنایه و لفافه و یواشکی و لابلای خطوط و اینا حرف بزنن. این باعث این میشه که تازه شما وقتی که متوجه میشی اون آدم چی گفته، خودت متوجه میشید دیگه امکان این که روایت صاف، روشن، دقیق، متا، یعنی فراروایت کلی که همه نسبت به یک پدیده یا یک رویداد از اون اپروچ نگاه بکنن رو نداری دیگه. این رو و این به تازگی داره به لطف این شبکه‌های اجتماعی داره رشد میکنه. و میلاد من فکر کنم داری اشاره میکنی به بحث خودسانسوری در فرهنگ، درسته؟ بله. خب نکنیم به بحث خودسانسوری، خب چیزی رخ دادی است. به هر حال من در حدوداً 13 سال گذشته که در حوزه سانسور و مبارزه با سانسور دارم کار میکنم که آخرین کتابی که منتشر کردم که اصلا مربوط به همین قضیه بود، این سانسور لعنتی، خب فکر میکنم اشراف نسبتاً کاملی نسبت به این قضیه داشته باشم. بحث خودسانسوری در فرهنگ ایران از بعد از نفوذ اسلام در فرهنگ ایرانی بوده شکل میگیره. حتی در ضرب المثل هایی که الان قرن هاست از تاریخ اون داره میگذره و مردم در جامعه دارن استفاده میکنند، ما میتونیم متوجه بشیم سر نمیدونم زبان سرخ سر سبز میدهد برباد، گر خواهی نشی رسوا هم رنگ جماعت شو و صدها ضرب المثل دیگر و یا ابیات و شعرهای دیگر که میاد تو رو تشویق به این میکنه که آقا حرف خودتو نزن،
حرف این چیز رو نگو. و کلا اصلا خب خودسانسوری همون تقیه، حالا در اسلام تقیه اون دروغ گفتن مصلحتی میشه که به نوعی خودسانسوری هم محسوب میشه، اصلا جزء پاشنه‌های اسلامی و مذهبی بود. فکر می‌کنم اون اگر بخوایم از اون زاویه نگاه بکنیم که شما داری نگاه میکنی، کاملا وارد حوزه فرهنگ و هنر در ادیان خواهیم شد، نه فرهنگ و هنر در جامعه. چون من به باور من ادیان، اون دین‌ها ارتباط اجتماعی نیستن، اون دین‌ها یک وضعیتی هستن که حالا در ایران اون اتفاق سیاسی رقم میخوره، حکومت یعنی دین سیاسی شکل میگیره، حکومت دینی سیاسی به وجود میاد. ولی خب در مابقی جوامع ما داریم میبینیم که همچین اتفاقی نمیفته، یا اگر در بدبینانه ترین حالت ممکن که در اروپا میفته، میبینیم که از دل کلیسا موسیقی میاد بیرون، که هیچ وقت در اسلام این اتفاق نمیفته. چون اون پتانسیلش وجود نداره. نه اون که اصلا اسلام مسیحیت دو تا داستان متفاوتن. ولی ببین شما سهروردی رو ببین، وقتی که تازه این هم تو لفافه سعی میکنه حرف بزنه، یه جایی مچ میگیرن که منظورت چیه، چی میخوای بگی، این حرفی که زدی دقیقاً منظورت چی بوده، و سینجینش میکنن و بالاخره میکشنش. یا زکریای رازی وقتی که به حرف میزنه و اصلا میگه که این چیزا چیه، این یاوه ها چیه، این پیامبر رو نمیدونم فلان اینا، و آدم وحشتناک باهوشیه زکریای رازی، و متونی که ازش مونده تک و توک، اونایی که حالا سالم مونده، اصلا شیوه گفتار این آدم نشون میده که چقدر باهوشه. و وقتی که میخواد راحت حرفشو بزنه، با کتاباش اونقدر تو سرش میزنن تا بمیره. و وقتی شما با یه همچین چیزی مواجه میشی که اون سرآمدان جامعه، شایستگان، اون الیت های که میفهمن چه خبر، خردمندان، این بلا سرشون میاد، خب بقیه دیگه ماسای خودشون رو کیسه میکنن دیگه. حالا توی همین چارچوب ما باید اینو بفهمیم که این جمهوری اسلامی هم ادامه حکومت همون شیخ مبارزالدینه که حافظ راجبش مثلا حرف میزنه و امیر مبارزالدین. ولی از طرفی وقتی که متانراتیو شکل نمیگیره، ما کمتر، یا فرا روایت، ما کمتر وارد خورد روایت میشیم. نه اینکه ما نداریم، مثلا بقیه هم ندارن، بقیه هم همچین خبری نیستش، توی خورد روایت ضعیفن، اونا سعی میکنن فرا روایت رو تولید بکنن که بعد یه عینکی بدن که آدم‌ها بتونن داستان‌های خودشون رو مثلا توی اون زاویه ببینن یا احساس بکنن که الان نرمال اینه. میلاد یه نکته رو بگم، یه نکته من بگم ببندم. ببین توی خورد روایت یعنی اینکه من میام از فضایی که جامعه برای من ساخته، از اون فضای گفتمانی که وجود داره و خیر و شر، نمیدونم نیکی و بدی، ارزش ها، چارچوب ها، اینا هر چیزی که گفتمان با خودش داره و میاره، اینکه مثلا اسطوره هاش کیا هستن، خب همه چیزاش، اینا رو من میام از دل این خودم رو تعریف میکنم و به زندگی خودم نگاه میکنم. و بعد وقتی که من بخوام مثلا یه روایتی از زندگی خودم بدم، داوری ها درباره خودم رو، حتی اگه یه داستانی در مورد مثلا بیوگرافی خودم بخوام بنویسم، خیلی به این بستگی داره که گفتمان جاری جامعه چیه تا من داوری خودم نسبت به خودم رو بتونم اونجا بنویسم. بنابراین حتی تو دوره‌های مختلفی که بیوگرافی ها نوشته شده، شما نگاه میکنید فراروایتی که اونجا وجود داشته اثر میذاره روی این خورده روایت هایی که آدم ها از خودشون، زندگیشون، داستانهاشون، رویدادهاشون، پدیده هایی که باهاش روبرو میشن وقتی میخوان تعریف بکنن، از توی اون تعریف میکنن. و از اینجایی که میگم ما تو این بخش هنوز ضعیفیم. البته دیدن که تو بخشای دیگه خیلی قویان، ولی ما وظیفمونه که وقتی میفهمیم باید اینو قوی ترش بکنیم، اونقدر فضا رو عادی بکنیم تا پیش بره. میلاد نگاه کن، وقتی که بس از خورده روایت و کلان روایت میکنه، خب ما داخل فرهنگ ایرانی ما کلا ملت که کلان روایتی هستیم. یکی از ادله هایی که نسبت به این گفتم دارم، نگاه کن ما ادبیات کلاسیکمون رو هیچ وقت تعویل نمیکنیم، معنی میکنیم. یک نفر رو مینشونیم به عنوان معلم میذاریم، 60 تا 70 تا، حالا زمان ما که سر کلاس 60 70 نفره بودن، الان نمیدونم در 15 نفره شاید شده باشن. اون زمان که ما بچه بودیم مدرسه میرفتیم، خب 60 70 نفر سر کلاس بودیم، 60 نفر باید یک معنی واحد از یک غزل سعدی، حافظ، نمیدونم حالا هر کسی دیگه ای باید میدادن. اینجاست که اون فرهنگ کلان روایتی که تو داری صحبت میکنی به این دلیل، به این خاطری که ما ریشه معنی پذیر داریم. ما ملت صفت دوستی هستیم، خوبتر، زیباتر، همش دنبال تر هستیم. اصلا در ادبیاتمون هم که نگاه بکنیم، صفت
نقش خیلی مهمی رو در فرهنگ و ادبیات ایرانی داره، در حالی که اون بحث خرده روایت رو وقتی معنی میکنه، خرده روایت در حوزه تعویله که معنی پیدا میکنه و جا باز میکنه. ما به این خاطر که تاریخ نقد نداریم، رویکرد نقد پذیری نداشتیم، به این خاطر که همیشه مذهب داشته میخواسته خودش رو سوار بر فرهنگ ایرانی بکنه، یعنی جنگی که بین مذهب، یعنی بین اسلام و فرهنگ ایران وجود داره در طول تاریخ مثل جنگی است که بین زبان معاوره و زبان رسمی همیشه در طول تاریخ بوده. زبان معاوره میخواد خودش رو تحمیل بکنه بر زبان رسمی، زبان رسمی به دلیل قدمت و ریشه‌ای که داره هیچ وقت مغلوب زبان عامیانه نمیشه، چون زبان عامیانه بر اساس نیازهای روز جامعه مدام تغییر میکنه، نمیدونم جایگزین میشه، خودش رو آپدیت میکنه. اما زبان رسمی زبانی قطور و اینجور چیزهاست. جنگی که بین مذهب و فرهنگ ایران هم بوده همین جنگی است که بین زبان روایت و زبان رسمی و زبان معاوره و زبان رسمی وجود داره. و در نهایت یکی از بزرگترین مشکلاتی که ما میتونیم داشته باشیم که فکر میکنم نقطه اشتراک گفته من و تو بشه در این صحبت اینه که آقا من کلا با ایهام مشکل دارم. چرا؟ چون بر این باورم که ایهام فرهنگ ایرانی رو به سمت خودسانسوری تشویق کرده. ایهام در ادبیات به ما گفته که آقا خودسانسور باش، اشیا، فضاها، روایت‌ها رو به شکلی دیگر بیان بکن که واقعی نیستند. حالا خیلی‌ها میگن به خاطر اون نمیدونم لحظات شاعرانه و اینجوری بود. اصلا من با لحظات شاعرانه مشکل دارم، چون ادبیات و شعر و فرهنگ اونها برای من یک حس خیلی سانتیمانتال، خیلی گوگل نیست. فرهنگ یه چیز خیلی خشنه، یک ملت رو قراره زنده نگاه داره. و این که روایتی که میگن آقا نمیدونم فرهنگ و هنر، ادبیات عاطفه و احساس، خیر، ادبیات اصلا عاطفه و احساس نیست. در مقدمه کتاب قیام خستگانم به این موضوع مفصل پرداختم که حالا هر وقتم که من با میلاد مصاحبه دارم موضوع رو سیاسی اجتماعی طرح میکنم، وقتی که وارد گفتگو میشیم انقدر شیرین صحبت میکنه و صحبت‌ها جایی میره که اصلا اون کلیت بحث اصلا میره به سمت دیگه. این نکته رو بگم، بعد چیزی دیگه نمیگم. یک دقیقه اگه چیزی خواستی بگو که بعد بقیه سوالا رو ازت بپرسم. تایم برنامه‌ام تموم شده ولی خب تایم رو اضافه میکنم. بعد یادم رفت چی می‌خواستم بگم. بگو شما. من یه چیزی در تایید حرفات بگم. شما در تایید حرف من گفتی و همون چیزی که من گفتم و شما دوباره به یه زبان دیگه‌ای گفتی که اصلا رشد روایت از این راه دیگه، یعنی ما تعویل‌های خودمون رو میدیم. و نکته طلایی که حرف منو تونستی ببری توی یک سپهر دیگه‌ای و بازش بکنی، فرق معنی و تعویل بودش. به خاطر اینکه دقیقا ما وقتی میخوایم که تعویل بکنیم، یعنی من میخوام که یک امری رو خودم فهمیدم و اونجوری که خودم دریافتم و اونجوری که خودم میفهممش بیان بکنم، بگم، اکسپرس بکنم، بروز بدم. و اینجایی که من برخورد میکنم با این که خب مگه اینو بگم بقیه چی میگن، نکنه این بر علیهش باشه، نکنه من اینو بگم بقیه نتونم بپذیرند یا من متهم به نادانی بشم، متهم به این بشم که من بیرون از اون معنی هستم و یا من بد فهمیدم یا من باید برم خودم اصلاح بکنم. میدونی؟ و برای همینه که ما توی خرده روایت به مشکل برمیخوریم. من چند ماه پیش یه برنامه‌ای داشتم در مورد همین خرده روایت دقیقاً صحبت می‌کردم و اصرار و التماس می‌کردم که شما بیاین و خرده روایت بگیم. ما چرا پیوسته تلاش می‌کنیم کلان روایتی که تلویزیون داره میگه ما هی همون رو تکرار بکنیم؟ خب اونو که تلویزیون داره میگه، یک روایتگران بزرگی داریم، اینا مثلا توی رسانه ها این ور اون ور به هر حال حرفاشون زیاد شنیده میشه. ما نه حرف همونا رو هی تکرار بکنیم، بلکه بیایم تعویل خودمون، اون چیزی که من از زندگی میفهمم، اون نگاهی که من به شاه دارم، اون نگاهی که من به آیندم دارم، اون نگاهی که من به ایران دارم، چه جوری فکر میکنم، چه حسی دارم، چه دریافتی ازش دارم، و همه اینا رو خیلی ساده ابتدایی بدون اینکه بترسم و فکر بکنم که بقیه منو متهم به چیزی میکنن که فکر میکنم مثلا شاید یه مقداری فرمال هم نیست. خب نباشه، این روایت شخصی منه و این دوست داشتن منه. و اینجور موقع یاد مشروطه میکنم، میگن که در دوره مشروطه کسی نزد تو سر اونی که خاک بر سرت که تو مشروطه رو نمیفهمی و اینها. چندین روایت هست که کباب با مشروطه در آمیخته و صحبت اینه که یه جایی مثلا توی یه بازاری کسی داشته میرفته میگفتن کباب میدن اگه مشروطه بشه، یا در مثل کباب خوراک همیشه خوب و دلچسبی بوده و ما رو همیشه با کباب گول میزدن. یا من 29 سال گیاهخوارم، مثلا هیچ وقت با کباب گول نخوردم. حالا تو گول نمیخوری ولی من هنوز گول میخورم.
یا مثلا در جایی کسانی داشتن حرف میزنن در مورد مشروطه، یک جمعی بوده و اینها، یکی اونجا یک آدم مستمندی بلند میشه میگه آقا این مشروطه میگین چی، اگه مشروطه بشه چی میگن؟ اون آدم نمیترسه از این که بگه اگه مشروطه بشه به تو هم یه دست چلو کباب میدن. و اون کسی که اون مستمندی که شنیده بوده چلو کباب میدن با ساده دلی راه افتاده بوده بیرون و داد میزده مشروطه که بشه تابید که مشروطه باید بیارین که به همه میخوان کباب بدن. میدونید این روایت های خرد اتفاقا نشان میده که اون روایت بزرگه کلان روایت رپتوار شده، کارگان شده، نشسته، تمرین شده تو جامعه و حالا میتونه روایت های خرد این شکلی تولید بکنه. و ما یه مقداری نباید بترسیم از این که 4 نفر یقه ما رو میگیرن تو اینترنت، اگه تو شبکه‌های مجازی یه چیزی بنویسیم میان فوشمون میدن، اینا بلاک بکنید بره، شما حرف خودتون رو بزنید، با هماندیشانتون شروع کنید در مورد ایران حرف بزنید، نترسید، راحت باشید. هیچ کسی هم شما رو متهم به بیسوادی و نادانی و اینا نمیکنه. من همه حرفایی زدم که تا حالا خیلی هم به من دشنام دادن که آقا تو نادانی و بیسوادی و فلان اینا، ولی بعدن فکر خودم بوده، بعدن رفتم براش خوندم و آموختم و نه درستم گفته بودم از قضا. و بگم خواهش میکنم ترس از قضاوت نداشته باشید. در ادامه صحبت نوید، ترس از قضاوت نداشتن اتفاق خیلی مهمی است که آدم ها ترس از قضاوت نداشته باشن. خودمون باشیم، خود بودن اصلا چیز بدی نیست. شبیه دیگری بودن است که بده، این که همرنگ دیگران بودن بده. خیلی وقتها قصلا قرار من با دیگران اختلاف نظر دارم، قرار نیست همرنگ اونها باشم. وقتی با کسی اختلاف نظر دارم و اهداف مشترکی ندارم قرار نیست همرنگش باشم. در نتیجه همیشه تلاش کنید خودتون باشید مثل میلاد، خودتون باشید مثل نمیدونم فرقه جنون و مسیح علی نژاد و حامد اسماعیلی و اینا همرنگ یکدیگر نشید. اونا دنبال چیزهای دیگه هستن، ما خودمون باشیم. سال آخری که از دلم داشتم نگاه می‌کردم دیدم که در لابلای گفتمانی که داشتیم، صحبت‌هایی که داشتیم، بخش عظیمی از پرسش‌هایی که می‌خواستم مطرح بکنم رو از اونجایی که میدونم از زاویه فرهنگ و هنر می‌خواستی وارد بشی به نوعی پاسخ دادیم. فقط یک پرسش مونده که ازت میپرسم، کوتاه هم پاسخ بدی ممنونت میشم. آیا جمهوری اسلامی موفق خواهد شد گفتمان ملی گرایی که در حال حاضر گفتمان غالب جاری در جامعه هست رو به نفع خودش مصادره کنه و مجدد گفتمان اصلاح طلبی که خب عمومیت خیلی زیادی داشت برای دهه‌ها و تونستن مردم رو فریب بدن رو بیاد دوباره غالب بکنه یا نه؟ اگر میپرسی امکانش وجود داره، بله امکانش وجود داره، ولی این یه نبرده، همین نبرده که برد و باخت داره و شما وارد هر بازی بشید هم امکان داره ببرید هم امکان داره ببازید. برد ما نیاز به پیگیری، تلاش، کوشش، آموختن و روایت ما داره. من هم همانند تو بر این باورم. چقدر امروز باید برخلاف همیشه که اختلاف نظر داشتم، امروز خیلی جاها باید موافق بودم و اگر ما تلاش نکنیم جمهوری اسلامی به راحتی میتونه گفتمان ملی گرایی که الان غالب هست رو پایین بکشه. چرا؟ چون هم پول داره، هم رسانه داره، هم عوامل خودش رو در رسانه‌های بیرون از ایران داره، هم داخل ایران داره آثار تولید میکنه، نمیدونم مجوز میده واسه موسیقی، سینما، تئاتر، کتاب. تک تک اون افراد موظف هستن به خاطر اینکه بتونن مجوز بگیرند و تن به سانسور بدن بیان گفتمان اونها رو ببرن. در نتیجه اون دست بالا رو داره بجنبید. یکی از نگرانی های من اینه که داخل این قضیه زمین بخوریم که اگر به این شکلی که الان من دارم میبینم پیش بریم، بدون تردید جمهوری اسلامی در این حوزه مجددا موفق خواهد شد. نباید بذاریم جمهوری اسلامی دوباره زمین رو دست بگیره. زمین باید مال ما ایرانیان باشه. میلاد صحبت پایانی نداری؟ روایت، گفتمان، خیلی ها فکر میکنن که خب اینا که حرفه، کار عملی چی کار بکنیم؟ نکته پایانیم اینه که چیزی که برای شما بودجه انسانی میسازه، سرمایه اجتماعی جور میکنه، روایت و گفتمانه. در جنبش اجتماعی به هیچ کسی حقوق نمیدن. دستمزد بابت کسی که بیاد تو تظاهرات بکنه، سخنرانی بکنه و حرف بزنه، وارد کنش اجتماعی بشه، اینا به هیچ کسی دستمزد کسی نمیده. نازنین بنیادی که گویا پول میگیره که واسه سخنرانیاشه. اونا جعلیه. اونا نتونستم تیکم هم انداختم آخر سر دیدی؟ بفرمایید. نه کار خوبی کردی. آره فرق میکنه که اونا خب داستانشون اصلا متفاوته. ما راجع به جنبش خودمون داریم حرف میزنیم، نه راجع به جعل اونا. و بنابراین این بودجه انسانی رو که شما میتونید آدم‌هایی رو سر کار بیارید که این آدم اگر بخواید که یک کاری رو سفارش بدید انجام بده، یه چیز مثلا ساعتی $1000 از شما میتونه بگیره، ولی شما این آدم‌ها رو میتونید رایگان بیارید. اینو با چی میتونید بیارید؟ اینو که نمیتونید برید یقشو بگیرید آقا بیا ما می‌خوایم سازماندهی بکنیم، میگه خب پول منو بده. ولی وقتی با روایت و گفتمان وارد قضیهش می‌کنی به عنوان وظیفه ملی
ما هممون میتونیم به این نگاه بکنیم، اون موقع است که رایگان میایم کار میکنیم. من که الان پول نگرفتم یا ما که درآمدی از این کارمون نداریم، اینو به عنوان وظیفه ملی و کاری که وظیفه ما هست که حاکمیت ملیمون رو پس بگیریم داریم انجام میدیم و میتونیم انبوه دیگری مثلا مانند من و شما رو گرد بیاریم با همین روایت و گفتمان. و اگر بودجه انسانی ما به شدت افزایش پیدا بکنه، یعنی سرمایه اجتماعیمون نمو بکنه، اون موقع است که شما سازماندهی رو میبینید که چه شکلی میتونه که به شکل پیچیده و زیرزمینی به پیش بره، جوری که اصلا باورتون نمیشه. میلاد گفت که بابت صحبت‌ها، بابت کارهایی که داره میکنه پول نمیگیره، به خاطر اینکه شغل دیگر داره. اما شغل من روزنامه‌نگاری است. من به جز روزنامه‌نگاری، اینجا پارادوکس الان ایجاد کردی میلاد آقای، شغل من روزنامه‌نگاری است و به جز روزنامه‌نگاری کاری دیگر ندارم انجام بدم. در نتیجه و در این 1 سال و نیم 2 سالی هم که از مدیای فارسی اومدم بیرون، در پلتفرم یوتیوب دارم واسهتون برنامه سازی میکنم، درآمدم از همینجاست. در نتیجه لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستند این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینمارکس حمایت بکنند. این که بگم آقا از مجله تصویری سینمارکس حمایت بکنید و سرمایه گذار رسانه شما هستید اصلا نقطه ضعف نیست، هیچ چیز بدی نیست. سبب افتخار منه که سرمایه گذار رسانه‌ای که دارم داخل واسش کار میکنم و تأسیسش کردم و دارم پیش میبرمش تک تک مردم کشورم هستن. من افتخار میکنم که اسپانسرم شما هستید، نه عربستان سعودی و کسانی که خواهان تجزیه ایران هستند. در نتیجه سینه‌مو سپر میکنم، فریاد میزنم آقا اسپانسر رسانه من شما هستید، حمایت بکنید. با حمایت‌های شماست که من میتونم تداوم داشته باشم. میلاد گفت که با کباب گول میخوره، اما خب من حالا هم به دلیل گیاهخوار بودنم، هم به این دلیل که آقا من خیلی پر اشتهاتر هستم، هیچ وقت با کباب حتی اگه گیاهخوار هم نبودم گول نمیخوردم. من ترجیح میدم با بوسه های معشوقم در یک دشت شقایق در دشت های خوزستان گول بخورم که گول هم میخورم. بعد شیوه چشمت فریب جنگ داشت، ما غلط کردیم و صلح انگاشتیم. این تیکه نیست، طعنه نیست، طنز نیست، نمیدونم جنگ نیست، چون کلمه جنگ داخلش اومده حتما جنگ نیست، سبب جنگ نمیشه. آقا تعویل بکنید، معنی نکنید به واسطه یک واژه جنگ، معنی نکنید. اگر معشوقتون، کسی که عاشقتونه، کسی که دوستتون داره، اینجوری واسهتون شعر میخونه و نه اوه گو جنگ پس با من جنگ داره، نه من تعویل بکن. هر جنگی جنگ نیست. بعضی از جنگ های عاشقانه است که خیلی هم زیباست. ملت شهید پرور و ستمکش ایران، ملت قشنگ ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت ایران بی قضا بلا باشید. ملت ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه‌نویس که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.